اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سروران عزیز، بحث ما درباره سلف کانفیدنس بود، یعنی اعتماد به نفس. از مینینگ شی بگر، از آثار شی بگر، از فرقه های شی با خودپسندی و توکل بگر ما مطالب در خدمت شما بیان کردم. دو نتیجه بسیار خوبی اعتماد به نفس مثبت را ما بیان کردم. امروز مرسی در مسئله سومی نتیجه خوبی اعتماد به نفس مثبت و او سلامت روان است، یعنی منتالیتی لیاز کسته، هلت منتالیتی کسته شرموگه. از لحاظ روان ما باید سالم باید باشم. انسان که احساس اعتماد به نفس مثبت پوزیتیو اگر داشته باشه، روح و روان چی و از لحاظ منتالیتی ای کسته سالم ممنه. یک ماهر نفسیاتی میگه که اگر مو ضعف بودن اعتماد به نفس را یا نبود اعتماد به نفس را منفی اثراتش را اگر مو طرفش توجه بدی، حتما مو طرف اعتماد به نفس مایی و خود از او مشکلاتی که کسانی که اعتماد به نفس نداره از نام خود نجات میدی. مثلا اونایی که اعتماد به نفس نداره، ما آینده ان شاء الله بریزی گفتگو مونم، همیشه اونها نگران است، مضطرب است و استراب داره، بدبین است. آدمایی که اعتماد به نفس نداره بدگمان است، پرخاشگار است، یعنی زیاد کست زود غصه مونه، افسرده است و وسواس داره. این بیماری‌ها کست اونهایی که اعتماد به نفس نداره در این بیماری‌ها مبتلا مشنه. لذا یک انسان کامل و یک انسانی که سالم است، کاملا سالم است، او حتما اعتماد به نفس داره، سلف کانفیدنس هم داره و مو باید توجه کنی به طرف سلف کانفیدنس و اعتماد به نفس که انشالله ما آینده راههای ازی که سلف کانفیدنس انسان منش طور پیدا میشه اونها هم در خدمت شما میگم. به هر حال یکی از راههایش می است که وقتی ما مثبت چیز را فایده هایش را توغمونم، پس ما باید دنبال چی باید برم، باید چاراندیشی کنم که چطور ما منی خو سلف کانفیدنس پیدا میتونم، چطور ما بین خو اعتماد به نفس را منی خود پیدا کسته ما میتونم. این طرف ای بسیار ضروریه و مو میتونی اگر مو فایده هایش توجه کنی انسان میتونه طرف شی هم بوره. امام علی علیه السلام میفرماید از من که قد یکذب الرجل على نفسه عند شدة البلاء بما لم یفعله. بسیار چی بساینی در بسیاری اوقات انسان که وقتی که با مشکلات روبرو میشه یا در مشکلات که گرفتار مونه و وقتی که میخوای از اون مشکلات شانه که خالی کنه و از زیر بار از اون مشکلات که فرار که کنه، قد خود دروغ که موگه، یعنی برای کارهای خوب، برای کارهای زشت و برای کارهای پلید خوب، برای سستی خوب، برای تگی خوب بهانه ها که میره، یگو هدف را که دنبال نمونه، تارگت نمونه، بعضی بعد بهانه ها میره، توجیهات که استمونه. این او افراد هایی است که اعتماد به نفس نداره. لذا از این نتیجه میگیره که اونهایی که اعتماد به نفس ندارن اونها بهانه‌گیر هستن. در منی مشکلات بهانه که است زودتر دنبال چی که است موره. ازانی محترم، باز امی افراد هایی که از مشکلات فرار مونه و اعتماد به نفس ندارن، سلف کانفیدنس ندارن، اینها زود وقتی که نمیتونه کار نمیتونه، پیش رفته نمیتونه و بهانه ها میره و توجیهات که است فالتو میره. از بعد امام علی علیه السلام میفرماید که الافتخار من صغر الاقدار. از بعد از من شما یادتون باشه اونهایی که سلف کانفیدنس ندارن، اونها از دروغ سلف کانفیدنس را نشون میده برای مردم. یک ریزه که است کارم که انجام داد ناز مونه، به خود کست ما میگم ما اینی کاره کست کدوم، ما اونو کاره کست کدوم. لذا نازیدن نشانه حتی که نشانه حقارت است. امام علی علیه السلام کسی که افتخار کنه به خود خو، اون تازه به کارهایی که اصلا نکدی تو اگر یک ریزه کارم انجام بده بریزو که است این شخص افتخار که است من لافزنی که است لاف میزنه و غټ که است میزنه و از دیگه متکبر شخص که است و مومنی سوسایتی خو از منی طرف افرادها را مینگرنی، بهانه‌گیر هستن، پیش نمورن، برای اهداف و کار نمونن، سست هستن، تگ هستن، سلف کانفیدنس ندارن. از بعد بس برای کارهای نازیبایی خوب از اوقات یا بعضی اوقات اگر ریزه کاری مثبت انجام بده بریز بسیار اینا که است خود را نشو میده و شالو که است بالو مونن. از این محترم افرادهایی که اعتماد به نفس داره در منیم زی مسئله ای که
سلامت روانچی مسئله است، یعنی کسی که اعتماد به نفس دارد سلامت روانچی بسیار مهم است. این از نظر من چاپلوس نیست، چون خودش اعتماد به نفس داره و روانچی منتالیتیشی روحشی کامل سالم است کاملا، لذا چاپلوس نیه. گیری افرادها که است چاپلوسی نمونه بریزی که دامزو اهداف کو برسه. آیا آقا جان فلان، آقا جان مگه فلان، حاجی صاحب فلان فلان تا د اهداف کو است برسه. این کار نمونه، چون برای صلاحیت های خو برای ابیلیتی های خو ای که است اتکا مونه. امیدوارم که مو شما این نکات مثبت اعتماد به نفس را توجه کنیم و آهسته آهسته بایم به طرف ازی که منیز سلف کانفیدنس پیدا شن و خصوصا برای جوانهای عزیز. برادران یک نکته در خدمت شما بگم، مو چینل خو شروع کرده بارها ما خدمت شما گفتم اگر 30 نفر 40 نفر 50 نفرم توغ منه 100 نفر توغ منه، ما شما گزارش منم که ویدیو از مرا حتما در برای دیگه برسندنین، برای دوستای برسندنین تا یک صدقه جاریه که استشون چینل را سابسکرایب کنین. گفتم بارها گفتم از خاطری 1000 2000 سابسکرایبر از ما رو قص پیسام نمیده، تابال پیسام نداده یا ما از خاطر ذکر نه، از خاطر یک صدقه جاریه قبر و قیامت مو میخوایی مو ویدیوز از مو بمونه. ویدیوز در منی فیسبوک که است ویدیوز را دیلیت مون اکثر مو آیدی ادم بلاک میشه، لذا مو چینل را شروع کردید تا بهتنی که پیغام را برای جوانها برسندنی، هم از لحاظ دنیوی هم از لحاظ اخروی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.